من سرجان خلق آبک طول یک سال 11 میشه در قسم حربی 14356 ادای خدمت نماینده سودم. شرایط‌ها در قسم حربی خوب است. اولا سپاسگزاری خود را به سرفرمانده عالی قوای مسلح جمهوری تاجیکستان پیشوای عزیز ملت محترم امیر رحمانی می‌رسانیم که با ما سربازان و سرجانان شجاع وطن یعنی که سهم ارزنده خود و شرایط خوب را با ما مهیا نموده سودند. خدمت این روز در صف قوای مسلح خیلی خوب برام مونده شده است. ما یعنی که از افسران و از کماندرانی که با ما در قسم حربی درس‌های آموزشی دفاعی حربی جنگی جمعیتی دولتی رو با ما می‌آموزانند از آنها یعنی که آموخته درس دلیری و مردانگی و شجاعتمندی را در راه وطن و مادر می‌آموزیم و به هر یک جوانی مانند به ناموس ملت گفتنی آن دارم که بگذار بیایند در صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان ادای خدمت نموده بهر حمایت مادر وطن و اجداد و ملت خود همیشه سهم ارزنده خود را گذاشته باشیم، چون که این خدمت در صف قوای مسلح یکی از مکتبی است که مکتب مردانگی، مکتب شجاعتمندی و مکتب ننگ و ناموس میباشد. خط مرز این خطی است که خط ننگ و ناموس مردانگی، خطی است که یعنی که از خط مرز در اون پدر و مادر ما و یار و برادر ما در آنجا زندگی میکنند و ما باید که همیشه در خط مرز استوار باشیم، یعنی دیوار آهنی نباشیم که دشمن به وطن ما یعنی که چشم سیاه خود را، چشم عدو خود را کنده نتواند.